سلام دوستان، حامد شاهانی هستم. به چنل یوتیوب بنده خوش اومدید. در خدمت تو هستیم با یه ویدیو دیگه، رفع مشکلات و صحبت در مورد تمام رازها و سختی هایی که مخاطبین عزیزمون کشیدن. در خدمت دکتر گودرزی عزیز هستیم. دکتر بفرمایید. سلام، پویا گودرزی هستم و باعث افتخاره که در این جلسه شما رو همراهی میکنم. دکتر، یه ویدیو قبلا گرفتیم. بله. با مخاطبین عزیزمون صحبت کردیم، خیلی از صحبت‌ها و خیلی از سوال‌ها و مشکلات موند و از من خواستن که تو کوچه، خیابون، بعضا بازار من رو دیدن، گفتن که دکتر. گفتم جان دکتر، گفتم که چرا راز ما، مشکل ما رو در مورد صحبت نکردین، مشاوره ندادین؟ گفتم حتما یه ویدیوی دیگه میگیرم و در مورد این معضل جامعه صحبت میکنیم. فکر کنم همون برنامه بود که برادر دوقلی منم بودن. نمیدونم چیه. آقای فاضلی، دکتر فاضلی. آقای فاضلی برادر دوقلی. بله، درست. دقیقاً همون. مشکلی نداره. خب دکتر آماده هستید؟ چون من آماده. این دست رو شما گذاشتی و گفتی آماده هستی، من فکر کردم باید شروع کنم. نه، من میخواستم بگم که سوال‌های سنگین و سهمگینیه. سهمگین؟ بله. بفهم. دکتر آماده هستی؟ بله. خط رو بگید آزاد کنم. بله. خط رو دوستان آزاد کنم. بفرمایید. عرض سلام و خسته نباشید. واقعا میتونم مشکلاتمو در میونت بذارم؟ آقای دکتر جانم، به نظرم که در میون شما بذارم. حالا اگر میشه در میون شما و برادری که اخوی که نیستن هم بذارم، مشکلی نداره به نظرم. نه، با شما کار داشتن، چون زنگ زدن مشکلات ایشون هم بزرگ بود، کوچیک نبود. به نظر من صدا، بله درسته، مشکلات کوی در میون ما اصلا جا نمیشه. به نظرم که آی دکتر به نظرم این رو بخشش رو در میون شما بذارم، بخشش رو در میون من، که هم بار قضیه گرفته بشه و فشار به من پیر مرد نیاد، به شما هم نه، چون بالاخره سنی از ما گذشته و ممکنه اذیت بشیم. واسه افتخار آیدی، حتی شاید خوشمون بیاد. مرسی برد. مرسی ارسال کنید برای آقای. بله، من خودم کار اداریش رو انجام میدم. مشکلتون رو ارسال کنید، ایشون اول ببینیم که چقدره. بله، به درد من میخوره یا برادر، مشکل ببینیم در چه حد، ابعاد اینقدر. بالاخره آماده بعدی. چند وقتی خوابیده هیچ جورم بیدار نمیشه. این سوال رو اگه یادتون باشه دکتر جان، جلسه قبلی از ما پرسیدن. بله. و ما یک سری مشاوره به این دوست عزیزمون دادیم، اما مجدد به من مراجعه کردن، به مطب مراجعه کردن، گفتن که چند وقتی این اتفاق افتاده. نه، فرمودن که اجازه بدید ویس بعدیشون رو گوش بدیم. حامد جان، این سوال من بود. به بچه ها بگو حتی صدای زدم پا نشد، چک کردم خودشو به خواب نزده، حتی صدای زدم بچه ها بیدار نشد، کمکم کنید خواهشم. خب ببین دکتر جام، به نظر من ایشون تمام تلاشش رو کرده، یعنی حتی به دوستاش گفته، دوستاش اومدن صدای زدن. بله. یعنی بیدارش کردن، با دست اشاره کردن. بله. که بلند شو. بله. ولی ایشون بلند نشده. بله. به نظر شما مشکل کجاست دکتر؟ ببین دکتر، من چون زمینم جراحیه. بله. من تو زمینم جراحیه. اگه اجازه بدید بتونم مثال بزنم. بله بفرمایید. چون ایشون آتل بندی لازم دارن. بله. ببین این اگر در نظر بگیریم. چقدر زیبا. بله. این ما بعد جراحی بکنیم، یعنی آتل اینجوری برای ایشون بذاریم زیر پلکاشونو. بله متوجهم. بله، زیر پلکاشون، پلکاشون. بله زیر پلکاشون، که اینطوری که این پلک اینجوری نیاد بسته شه، اینطوری نمونه. بعد این پلک اینجوری باشه، یه چوب ما بذاریم اینجا. بله، پلکو نگه داره به این. خب، صورت این پلک اگر خواست بخوابه مجدد و دوباره بیدار بشه چطور؟ آفرین، این دوباره مراجعه میکنه. آیا این آتلی دارین که همراه با پلک؟
بله. بتونه حالت کشویی بله. عمل یعنی نه. لولا داشته باشه بله قز قز واقعا شیرین ببینید این پلکا ریتمیکاش دست ماست آه بله شما تنبلی زنگ بیزنه ما بله. ببینید ما باید بدونیم که این دوستی که الان عمل کردیم کیفیت کارش به چه شکله بله متوجه هستین بله. یه موقع این دوستمون الان به ما نمیگه میره کل روزو میخوابه بارها شده خانواده به ما زنگ زدن گفتن آقا این کل روز خوابه خانواده حتی بله بله خانواده یا حتی کل روز بیدار بوده این خانواده من خطتون رو بس کنم خانواده بارها شده به ما زنگ زدن آقا این کل روز بیداره ما چیکار کنیم یا مشکل داشتیم دکتر جان این بیدار بودنم کل روز خودش موزلیه چون هم خطرناکه برای همسایه بله. برای در و همسایه دوست آشنا خیلی خطرناکه احتمال داره که حتی برای خانواده حتی برای خود خانواده چون که پلک بیدار شده که دیگه آشنا غریبه حالیش ببین گرگ که بلند میشه برای شکار چون ذات پلک شکارچیه جز حیوانات درنده به حساب میاد احسن بله. بعد یه خطری هم که داره ببین شما تو حیواناتی مثل شیر بله خب اینا وقتی شکار میکنن شکم سیره دیگه شکار نمیکنن بله. ولی پلک اینجوری همه رو زخمی میکنه عین گرگ میمونه آفرین یعنی 10 تا 20 نفر رو زخمی میکنه گرگ وقتی میزنه به گله آقای دکتر اینو حتما خودتون میدونید یه دونه دوتا شکار نمیکنه همه رو از گردن خفه میکنه میگیره دیگه میگیره چون اون لحظه حالیش نیست دیگه میگه من بله گرگ درونش رو قورت بده این یه کتابیه که دکتر اندرسون توی سمینار مطرح توی شهر ونیز این کتاب رو ارائه دادم و بارها بارها من کتاب خوندم ولی تأثیری بر روی من نداشت گرگ رو قورت بده گرگ خودت رو قورت بده گرگ خودت تو حتی باید شما حرکات کششی رو در روز تمرین کنید بریم سوال بعدی بگم زنگ بعدی بله بله زنگ بعدی بفرمایید زنگ با شما باشه بفرمایید دکتر جون ولی ما 20 ساعت و از 24 ساعت روز خوابیم دوای درد من چیه ببینید معذرت میخوام خواهش میکنم من دوباره چون میگم کار من جراحیه بله بله من ببین نمیخوام تعریف از خود بکنم من ایشون گفتن 20 ساعت از 24 ساعت من این 20 ساعت رو تو اتاق بودم داشتم جراحی میکردم یعنی این که بهتون میگم بیدلیل نیست یعنی 20 ساعتی که خواب بودم ایشون نه نه 20 ساعتی که ایشون خوابن و من تو اتاق عمل بودم از تجربیاتم بله بله قطعا 100 درصد بله ببینید ایشون مشکله ببین الان افراط و تفریط داریم دیگه ما بله. افراط و تفریط داریم بله. اون دوستمون بیداره کلا بله. این دوستمون خواب اینم بعد جراحیشه حالا دکتر این دوتا رو اگر بتونیم با هم آشنا کنیم که بیداره ایشون با خواب ایشون اوکی بشه چی میشه سخته دیگه این تمام تلاشش اینه که اونو بیدار نگه داره اون تمام تلاشش اینه که خواب کنیم خب حالت قطب مثبت و منفی اینجا جوابگو نیست نه آقای دکتر ببینید دافست اینجا اون قدرت هپاتولیسیشون خب ضربه میزنه به این ور از این ور ضربه میزنه به این ور از این ور ضربه میزنه به این ور مشکلات عدیده ما توی این قسمت داریم این قسمت این قسمت آره این قسمت یه خورده شاید نه نه همین قسمت همین, همین قسمت مشکلات عدید بین این دو دکمه تمام مشکل بشر بین همین دو دکمه شد بله. پس فکر میکنید که باز هم آشنا کردن این دو دوست عزیز مسمر ثمر هست یا نه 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 ما کارمون این نیست جراحی ببینید همه با ما باید آشناشن ولی ما کسی رو با کسی آشنا چقدر قشنگ نمیبینید ما محرمیم ما محرم شما دوستان همه شما با ما آشنا پس شما تشریف بیارید مطب دکتر گودرزی مطب شماست نوکرت ما نوکر که نوکر عزیز یه لحظه رفتن تو وقتی که ذهن شکل گرفت دیگه کاری نمیشه که شما تشریف بیارید مطب میرداباد حتما ما رسیدگی میکنیم
بفرم خواهش میکنم. پشت خطن های دکتر، پشت خطن. دکتر جان بفرمی. من مشکل درازی آن آقا، مشکل درازی شما آخه عزیز من اصلا کار ما هم نیست. آره فکر میکنم آقای دکتر فاضلی بتونن انجام بدن. اوش این تو کوتاهی قامت چیز دارن، هم کوتاهی هم بلندی قامت فکر میکنم سختشونه بلندی بیشتر تو کوتاهی قامت اینشون کار میکنن. بلندی جناب روزبه هست. این دو دکتر عزیز و دوست داشتنی که میتونن به شما عزیزان مشاوره بده، حتما بهشون سر بزنید در مسائل کوتاهی قامت و بلندی قامت خودتون. یعنی چون بعضا بعد از بله بعد از سن روش خب به ما مراجعه میکنن، میگن که ما مثلا سن ما بسکتبال بریم آره. توپ بزنم یا ما خب توپ رسیم خطرناک هست، یه موقع آسیب میبینه. بدتر میاد شما چششو درست کنی، ابروشو نه ابروشو درست کنی چششو کور میکنی، اون داستان پیش میاد. به نظرم بی خیال بشید، چیزی که شک گرفته دیگه. عرض کردم تمام مشکلات بشر بین همین دو دکمه. بعدی بفرمایید. بفهم خواهش مون دو فرشون منتظر است. سلام دکتر شانی، من هفته یک بار میرم دستشویی. با شما کار بله ایشون عاشق ما هستن. بله بله هم محلا بله. شما دوست عزیز غذا نمیخوری که گرسنه‌تون نشه. بله این کار اتفاق نیفته برای شما به نظر من. هفته یک بار دستشویی هم به نظرم دیگه چی میگن؟ آسیب به خودته. ببینید علاوز علمی چرا بفرم خواهش میکنم ببخشید. علاوز علمی شما در روز یک یا دو بار کافیه، بیشتر از سه بار اسهاله. بله. کمتر از یک بار هم شما دچار یبوست شدید بله، هستی. بله. بعد اگر دو روز یا سه روز ادامه دار باشه بعد به پزشک مورد نظرتون مراجعه کنید که راهکار بده. حالا زمینه تخصصی آی شاهانی هست؟ بله تا حدودی من این زمینه به صورت علمی هم عملی هم علمی فعالیت کردم. خب ببین شما صبحا ناشتا میتونید کرم بزنم؟ نه نه کرم که الان مرحله اول کرم نیست. خب بعد اینجوری هم که میکنی آدم دلش میخواد. خواهش میکنم اجازه بدید پزشکم این دونه ریزا چیه؟ اسمش یادم رفت. شیوید. نه نه آقا دونه ریزه تخم شربتی نه اون یکی. خاک شیر. خاک شیر باری کرد. خاک شیر به نظر من دوای هر دردیه. صبحا ناشتا با آب ولرم. اینقدر شما لازمه بخوری. تقریبا دو سه ساعت بعد خودش در میزنه. یعنی باید در رو وا کنی. اگر در رو وا نکنی خودش در رو وا میکنه میاد بیرون. متوجه شدی؟ اما اگر این مرحله رو شما اثر نکرد، شما کرم که فرمودید کرم بیشتر در مواقع خشکی اون منطقه اذیت میکنه، چون وقتی شما هفته یک بار میخواید دستشویی نمیخواید روش عرس بکشی؟ نه فعلا زوده اونم. هفته یک بار شما میرید دستشویی اون منطقه خوش میشه. اون منطقه هم بالاخره نیاز به آب داره، نیاز به خاک داره، نیاز به غذا داره، خشک میشه و وقتی خشک میشه ترک میزه، این بیابونی که ترک داره. شما مجبور میشی که کرم رو برداری قشنگ چربش کنی. چربش بعد از یک مدت شاید من شنیدم مریضایی که به من مراجعه کردن خوششون اومده آقای دکتر. جدا؟ بله بله گفتن که چقدر حال میده، کاش ما با این قضیه زودتر آشنا بشیم. البته من یه خاطره ای هم دارم از یک دکتر عزیز دوست گرامی هم. ایشون هم همرشته شما بودن. بله. ما تو دانشگاه. بله. ایشون هم یه راهکاری به من گفتن، من گفتم که بهتون بگم. ببینید راهکاری که ایشون گفتن خیلی جدی هم داشتن به من میگفتن. ببین شما سه روز پشت سر هم چای ورمیداری بیسکویت میزنی توش میخوری. بله درست. بله شما سه روز پای سر هم چای بر میدونی بیسکویت میزنی توش میخوری، روز چهارم بیسکویت قد میکنی. بله. وقتی میری دستشویی خودش میاد بیرون میگه بیسکویت من کو میگه. واقعا عملیه، یعنی من خودم به چش دیدم طرف هفته یک بار دستشویی رفته بعد یک هفته اومده پیش من گفته آقا نمیاد با تمام قرص و اینا نمیاد. من چیکار کنم؟ گفتم سیب بذار. خب سیب بچاره به فاصله اینقدر. خب این دستشو میاره بیرون که سیبو ورده، چون از سیبم تغذیه میکنه.
دستشو میاره بیرون، سیورده دستشو بگیر، بعد میگیری میکشیش بیرون، بعد میکشی خیلی هم طولانیه. خب عین یک مار بوا. بریم سوال بعدی که خیلی داره کسافت میشه. بفرمایید دکتر شاهانی. سلام، من کمرم خیلی درد میکنه، چشمام هم ضعیف شده، زیرش گود افتاده، دلیلش چی میتونه باشه؟ خب هم کمرشون درد میکنه، هم چشمشون ضعیف شده، هم زیر چششون گود افتاده. خب ببینید زیر چشو با سیمان پر کنید. دکتر دهنت سرویس واقعا عالی بود دکتر. دکتر مرسی که ما دکترا وسط حالا سختی ها گرفتاری ها چون خیلی زیاده، بعد بعضا با بیمارایی در ارتباط هستیم که واقعا شاید تو طول روز یه خورده افسرده بشیم، حالمون بد بشه، نیاز داریم به مزاح و شوخی که دکتر گودرزی این مسئله رو برای ما برطرف کرد. دکتر مرسی، ممنون، همیشه برقرار باشی. خب راهکار این دوست عزیزمون فرمودن که من کمرم زیر چشم ها و کجا بود آقای دکتر؟ کمرشون درد میکنه، گودی چشم، حالا بی حالی بی حسی، در هر صورت چشمشون ضعیف شده. شما بنیه‌شون به نظرم ضعیفه. نخیر، شما از معجون بیشتر استفاده کنی، شیرموز، شیرموز و ببین از یک سری چیزها باید بیشتر استفاده کن، از یک سری چیزها کمتر. سردیجات مثل هندون طالبی اینا رو شما باید بذاری کنی، گرمیجات رو باید مصرف کنی. من خودم هر شب شیر، موز، عسل، خرما، کنجد، پودر نارگیل، دارچین اینا رو با هم میکس میکنم و شب یک لیوان بزرگ. بعد صبح که بیدار میشید داخل خودتونن یا داخل خودمه؟ ایول بعضی موقع هم بیرون میزنه مثل کورک. اینو منظورت؟ بله بله احسن درسته. نه نه کورک نمیشه، داخل خود، داخل خود. به نظرم آقای دکتر ایشون به نظرم باید همومشون رو کمتر کنن. خب همومشون رو بیشتر کنن اتفاقا. دکتر چشاش داره ابه میره، ببینید ایشون بو بر میداره. خب شما همومت رو بیشتر کن، ولی تغذیت رو بهتر، تغذیت هم بهتر کن، مواد شوینده هم از همون بذار بیرون، چون که شیمیایی آسیب میزنه دکتر. دکتر باش، مرسی. خب بعدی من رازی ندارم، فقط میخواستم بگم که میشه من تو ویدیوتون باشم؟ مرسی. ایشون مشکلی نداشتم، فقط میخواستم تو ویدیو باشم. بعدی، مرسی. دکتر جون سلام، میشه مشکل منو حل کنین؟ آخه من خروسم. خوکولی خوکول. علاقه به این حیوان عزیز و دوست داشتنی دارن؟ خروس. بله، چون خود به خروس علاقه داری یا به مرغ؟ مرغ که بد میشه آقای دکتر. نه میدونم، خروس اگه درسته بی کیفیته، ولی مرغ خیلی اصلا وضعش خراب. آره خب درست. شما خود مرغ یا خروس؟ من ولی من مرغ. منم مرغ. میدونی چون من بی کیفیتی بدم میاد. آره ترجیح میدم اصلا لاینم عوض کنم. خب ببین دوست عزیز، شما تشریف بیار مطب، ما به صورت خصوصی با شما صحبت کنیم، چون که اینجا دوست آشنا من زیاد دارم. میدونم میتونیم با اون دوست آشنا هم آشناشون کنیم، یه تیم بشن، یه تیم بشید. آره بیار فوتبال، اصلا بیار فوتبال جمعه ها، مثلا خروسا، مرغا، پلنگا، خرسا، اسبا، همه بیان، همه بیان با هم عشق بکنیم. ما الان تیم ترکیب اسبمون خیلی کمه، دو تا اسب داریم. بریم بعدی. نه تا کم داریم، ولی تقریبا تیم خروسمون یه دونه دیگه. پره سلام، چرا من هر لطیفه ای رو میگم هیچکی نمیخنده؟ آیه دکتر ایزه بدین ایشونو شدید شما تو راه نماییشون کنید، چون من خودم این مشکل رو داشتم، به دکتر گفتم چی کار ما باید بکنیم که دوستان بخندن. بله. راهکارایی داشتن که منو راه نمایی کردن و ممنون میشم. عرضم به خدمت شما که لطیفه گفتن، جوک گفتن، یک دنیای بسیار گسترده یعنی به کهکشان میرسه. بیشتر لطیفه گفته ما لطیفه، میدونید که لطیفه خوب نداریم، لطیفه گوی خوب داریم.
در لطیفه گویی چیزی که بسیار حائز اهمیته، حائز، بله بله، بیان شیرین شماست و خنده خود شما. شاید لطیفه به مخاطب خنده نده، ولی خود شما باید به مخاطبت خنده بدی. این کلیه کاره. بله بله، با زدن خودت، با خنده خودت، با عرضم به خدمت شما شیون الکی بخندی، شلوغش کنی، مش بزنی، تا خنده رو نگرفتی ول نکن طرف. ول نمی‌کنی. ببین چی میگه آقای دکتر. خدمتتون عرض می‌کردم، برای مثال آقای دکتر، دوستان عزیز، شما میدونستید که دوست دختر سیروان خسروی بهش چی میگه؟ نه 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 نه. چی میگه؟ هی سری. دوست من، ما خنده رو گرفتیم ازشون. اگر نمیخندی تا صبح نمیزدمش. شما باید خنده رو خودت بگیری. خوبی دکترم؟ خوبی مامانم؟ دوست عزیز بعدی، سلام به دکتر عزیز. آقا بزرگترین ترسم هم این بود که بابام رو لخ ببینم. یه هفته پیش حواسم نبود، دو دفعه در دستجوی باز کردم، دیگه هیچی، هیچ ترسی ندارم آقا. واقعا ما ببخشید دایی دوشت، خواهش بکنم، ما هرچی گفتیم خندیدیم. دوست ندارم شوخی با پدر و مادر رو. دکتر آخه میدونیم بعد مسئله چیه و در تخصص بنده نیست. من کناره گیری میکنم از این برنامه. من کوتاه و مختصر یه صحبتی بکنم. این که برای هر کسی میتونه این اتفاق بیفته بعضن، چون داخل خونه بالاخره ما صبح تا شب داریم میبینیم. حالا از یک سنی به بعد کمتر میایم بیرون، وارد بازار کار میشیم، وارد اجتماع میشیم، کمتر میبینیمشون، ولی بعضا اتفاق افتاده. شاید دفعه اول ترسناک باشه، هولورت داره، ولی دفعه دوم خنده دار میشه. خب ببخشید دکتر، گفتی صحبت نکنید، شوخی نکنید، ولی این اتفاق پیش اومده. خب حتی شده من داخل بودم، پدر در رو وا کرده و بیرون نمی رفت دیگه. ای تو اینجایی، کی اومدی؟ آقا برو بیرون، وقتش نیست اصلا اینجا صحبت من و شما، بذار بیا بیرون بشین با هم صحبت میکنی. این دوست عزیزمون دفعه اول ترس داشته، حالا از خود پدر یا از احیاناً شاید مثلا نمیدونم از خود پدر بوده، جایگاه پدر بوده، چی بوده نمیدونم، ولی خدا رو شکر ترسش ریخته این دوست عزیزمون. جایگاه پدر، قطعاً جایگاه پدر، بله درست، من هم همین رو میخواستم بگم، اون لحظه کلمه مناسب پیدا نکردم. اما دوستان، شرافت ما، زندگی ما، وجود ما و آینده ما در گروه یک چیزه، رضایت پدر و مادر. به به به، هیچ چیز بالاتر از پدر و مادر نیست و هیچ چیز بالاتر از رضایت پدر و مادر نیست. هر طور شده بهشون احترام بگذارید، هر طور شده دستشون رو ببوسید و هر کاری که در توانه که 1% از کارهای اونا رو جبران نمی‌کنه براشون انجام بدید. بله واقعا عالی بودی دکتر. وایس آخر، صدای آخر رو هم گوش بدید. بسیار عالی که دیگه وقت نداریم، مطلب تماس گرفتن بله. خیلی شده، اون دوست خروسیمون اومده. بله بله، باید بریم به دادش برسیم. بفرمایید. پروفسور شاهانی سلام عرشون، من واقعا مادرم فوت کرده و پدرم مجدد ازدواج کرده و همسرشون یه رفیقی دارن که همیشه میان خونه ما و من واقعیت روی رفیقشون کراک دارم. عرضم به خدمت شما که اول که خدا رحمت کنه روحشون شاد، انشالله که شما سلامت باشید همیشه، پدر سلامت باشه و مادر جدیدم سلامت باشه. دارک شد. دارک که نه، بعضا پیش میاد دیگه، ولی خب اختلاف سن من فکر میکنم که باید زیاد باشه قطعا. کسب اجازه پدرشون کنن، با هم با جناق میشن به نحوی. بله بودن در هنرمندای خودمون داریم. بله بله،
اگر که پدر رضایت بدن، مادر جدید رضایت بدن، از نظر من و شما که مشکلی نیست. من و شما کی باشیم؟ اصلا من و شما هم رضایت میدیم. ما تو این جمع چهار نفره سه تا بزرگ داریم. فقط ایشون هم که خوره کوچیکه. قطعا اون سه تا بزرگه. آها اونا رو میگم. بله بله. اون سه خودشون بزرگن. اگر که شما میخوای، اوشون میخواد، پدر هم میخواد که ما هم میاییم و مجلس رو گرم. خدا رو شکر پایان این برنامه مزین شد با عروسی این دوست. بله واقعا مبارکتون باشه. مبارک باشه. امر خیر در امر خیر حاجت هیچ استخاره یعنی نیست. دو امر خیر پدر و امر خیر در امر خیر. بله بله پدر و مادر جدید، پدر و مادر جدید، پسر و دوست مادر جدید. بله بسیار شیرین هم هست. مرسی که ما رو دنبال کردی. جان چنل رو سابسکرایب کن. بفر برو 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 مراقب باش. جانم بگو کثیف نکنه جایی بعد. دوستان عزیز چنل رو سابسکرایب کنید. مرسی که ما رو دنبال کردی. از ما حمایت کنید. خروس گنده این ما بریم زودتر به مراجعه کننده اون برسیم. امیدوارم که روز خوبی داشته باشی. خدا نگهدار.